خب دوستان، درود بر شما. پرویز پورمجید هستم با فصل نهم و تقریبا فصل آخر مبحث روانشناسی تاریک در خدمتتون هستم. امیدوارم که تا به اینجای کار رو با هم دیگه خوب پیش رفته باشیم و تغییرات اساسی از درون برامون ایجاد شده باشه. فقط یک ویدیوی دیگه بعد از این میمونه که یک سری مثال ها از افراد واقعی توی تاریخ‌های مختلف هستش که میتونه خیلی کمکمون کنه برای درک بهتر این مسئله. اغوا در روانشناسی تاریک، تمایلات شیطانی. اغوا و تلاش در جهت فریب از انگیزه‌های رایج در روانشناسی تاریک محسوب می‌شود که بررسی آن نیازمند یک فصل کامل و مجزاست. تقریباً همه افراد دوستی دارند که شخصی با استفاده از اصول روانشناسی تاریک او را فریب داده است. حتی خود شما شاید در مواردی از کمی ترفند برای تحت تاثیر قرار دادن دیگران استفاده کرده باشید. غریزه یکی از قوی‌ترین نیازهای بشر محسوب می شود که عدم توانایی در تحقق آن می تواند منجر به استرس، نگرانی و مشکلاتی از این دست در افراد شود. از طرف دیگر، افراط در این مسئله نیز پیامدهای خاص خود را به همراه دارد. به عنوان مثال برخی از مشهورترین شخصیت‌های تاریخی هستند که به سبب افراط در این زمینه شهرت یافتند. پادشاهان و امپراتوران بسیاری به سبب برخورداری از موقعیت اجتماعی بالا خود را سزاوار برخورداری از بهترین حرمسراهای جهان دانستند. یکی از اغواگران مشهور تاریخ شاه هنری هشتم از انگلستان است. تمایل شدید او به این مسئله به قدری زیاد بود که جنبش جدیدی را ایجاد کرد تا به او اجازه دهد به هر تعداد که می‌خواهد ازدواج کند. او همچنین تمایل زیادی به کنترل همسران خود داشت تا جایی که سرانجام بسیاری از آنها به گردن زدن ختم می‌شد. شاه هنری هشتم تنها یک نمونه تاریخی از یک شخص اغواگر در دنیای روانشناسی تاریک است، اما گسترش این موضوع و انگیزه‌های پشت پرده افراد برای تداوم آن نشانگر این مسئله است که اغوا از ارکان اصلی روانشناسی تاریک محسوب می‌شود. عدم توانایی در درک چگونگی ارتباط اغوا و تمایل با روانشناسی تاریک اکثراً علاقه‌مندان به این حوزه را با دانش ناقصی از این موضوع مواجه می‌کند. البته نمونه‌های خیلی بدتر از شاه هنری هشتم ما توی کشور ایران توی تاریخ داشتیم که حرمسرای خیلی وحشتناکی در واقع راه اندازی کرده بودن. ممکن است که این سوال پیش بیاید که آیا همه اغواگری‌ها در دسته روانشناسی تاریک قرار می‌گیرند؟ خیر. همه اغواگری‌ها به نوعی ریشه در تلاش یک فرد برای جلب توجه یک فرد دیگر دارد. اکثر افرادی که مهارت‌های لازم جهت استفاده از تکنیک‌های روانشناسی تاریک را ندارند، این کار را به روش بسیار ناشیانه و بدون ساختار انجام می‌دهند. اغواگر ماهر در استفاده از روانشناسی تاریک دقیقاً می‌داند که چه چیزی می‌خواهد و چگونه می‌تواند به آن دست یابد. همانطور که در این فصل خواهید دید، استفاده از روانشناسی تاریک در جذب افراد را نمی‌توان به طور کلی در دسته‌بندی خوب یا بد قرار داد. به عبارتی، تنها با در نظر گرفتن تأثیرات این مسئله بر زندگی فرد اغوا شده می‌توان به قضاوت در این مورد پرداخت. بنابراین یک بخش کامل از این فصل به درک تفاوت بین اغواگری اخلاقی و غیر اخلاقی اختصاص یافته است. شاید این سوال برای شما پیش بیاید که چگونه میتوان از اطلاعات به دست آمده در این فصل در طول زندگی استفاده کرد. در کمترین حالت، آشنایی با این مباحث درک شما از روانشناسی تاریک به عنوان یک مفهوم کلی را کامل خواهد کرد. کتابی که در این حوزه منتشر شده و به بررسی جزئیات مربوط به اغوا نپرداخته باشد، یک کار ناقص محسوب می شود. شما همچنین می توانید از مطالب مورد توجه خود در این فصل در جهت تشخیص و گریز از دام اغواگران در زندگی شخصی خود استفاده کنید. شما می توانید با شناسایی این تکنیک‌ها از خود و عزیزانتان در مقابل اغواگران تاریک محافظت کنید.
دوستان یه مقدار در واقع جمله های این کتاب سنگین هستش، امیدوارم که بتونید درک بهتری داشته باشید. یک مقدار لطفاً تمرکز بیشتری داشته باشید توی گوش دادن. این فصل برای همیشه دیدگاه شما را نسبت به روابط تغییر خواهد داد. کاربرد اغواگری در روانشناسی تاریک چیست؟ یکی از اصلی ترین سوالاتی که مردم برای اولین بار در برخورد با ایده اغواگری به شیوه روانشناسی تاریک با آن مواجه می شوند این است که چرا مردم این مسیر خاص را برای جذب افراد دیگر انتخاب می کنند؟ آیا بهتر نیست که با آرامی و صادقانه تمایلات قلبی خود را نسبت به دیگری بیان کنند؟ درک اینکه چرا مردم روش اغواگری تاریک را انتخاب می کنند اولین قدم برای درک قدرت عظیم این پدیده است. بیایید شخصی را در نظر بگیریم که زندگی خود را بدون استفاده از ایده ها یا تکنیک های موجود در دنیای روانشناسی تاریک دنبال می کند. در اینجا از اصطلاح خواستگار سنتی استفاده می کنیم برای اشاره به این فرد. خواستگار سنتی ممکن است قبل از اینکه وارد روابط خاصی با فرد مورد نظر شود وقت و هزینه زیادی را صرف طرف مقابل خود کرده و یا حتی پیمان وفاداری و تعهد رسمی داده باشد، یعنی ازدواج کرده باشد بدون در نظر گرفتن جوانب دیگر. در ادامه این مسیر خواستگار سنتی یا به عبارتی همسر سنتی ممکن است به این نتیجه برسد که زندگی آنها به شکلی که تصور می‌کرده پیش نمی‌رود و هم او و هم همسرش با عجله و بدون ارزیابی سایر زوایای رابطه وارد زندگی مشترک شدند. خب اتفاقی که ما توی کشور ایران مخصوصا توی سالهای گذشته بسیار در واقع دیدیم ازش که ازدواج ها از پایه اشتباه بوده و با یه اصولی پیش نرفته و یکی از دلایل اصلی طلاق ها هم همین بوده در واقع. در نتیجه این ازدواج انتظارات آنها را از زندگی مورد نظرشون برآورده نمی کند. حالا تنها یک حق انتخاب برای آنها باقی مانده است، یا در یک ازدواج بیروح و ناخوشایند بمانند یا به همسر خود خیانت کنند. چه کسی دوست دارد سرنوشتش به انتخاب هر یک از این گزینه‌ها ختم شود که هر دوی آنها فوق‌العاده وحشتناکه که اصولاً هم این زندگی‌ها به طلاق ختم میشه. شرایط این خواستگار سنتی با شرایط یک اغواگر کامروا که با استفاده از تکنیک روانشناسی تاریک به هر آنچه را که از یک رابطه خواسته رسیده کاملا در تضاد است. برای اغواگرانی که از روش روانشناسی تاریک در جذب افراد استفاده می‌کنند، دیگران از اهمیت زیادی برخوردار نیستند، چرا که آنها به خوبی می‌دانند که استفاده از روانشناسی تاریک به این معنی است که همیشه قادر به یافتن شخص دیگری برای جایگزینی با فرد قبلی هستند. در نتیجه این امر باعث می‌شود که آنها با ذهنی بی دغدغه یا به قول معروف با چشم و دل سیر به دیگران نزدیک شوند. اگر یک اغواگر کامروا سرانجام در یک رابطه ماندگار شود، این بدان معنی نیست که این تصمیم گیری با یک انگیزه قبلی برای ایجاد یک رابطه دائم صورت گرفته است و یا اینکه آنها از روی بی‌تجربگی و بنا به تصمیم گیری ناگهانی در اولین رابطه‌ای که به طور تصادفی برایشان اتفاق افتاده ماندگار شدند. این مسئله باعث می شود که این قبیل افراد اکثراً ازدواج موفق و رضایت بخشی را تجربه کنند، چرا که تصمیم گیری های آنها از سر نیاز و کمبود صورت نمی گیرد. خب اینجا ما جنبه مثبت این قضیه رو می بینیم که اگر در واقع یک فرد اغواگر توی اینجا بتونه با استفاده از این روش ها شخص مورد نظرش رو توی یک رابطه نگه داره و باش توی رابطه بمونه و در نهایت به یه رابطه دائم منجر بشه، ازدواج کنن، این ازدواج میتونه کاملا پایدار و اوکی باشه بدون اینکه به مشکل خاصی بخورن. شاید از خود بپرسید چگونه یک اغواگر کامروا میتواند در دنیای روابط با این درجه از موفقیت و نفوذ عمل کند. این مسئله از آن جهت است که این افراد به خوبی با اصول اولیه رابطه آشنایی دارند و با مهارت بسیار این اصول را در روابط خود اجرا می‌کنند. در طول این کتاب شما با نمونه‌های بیشماری از چگونگی عملکرد روانشناسی تاریک
در بسیاری از زمینه‌های زندگی آشنا شده اید تا به اینجا. اما باید دید که چرا دنیای روابط و اغواگری تا این درجه متفاوت‌تر از سایر زمینه هاست. کاربران روانشناسی تاریک به خوبی می‌دانند که ذهن انسان مانند یک سلاح مخفی عمل می‌کند. اگر یک خواستگار سنتی مانند یک آدم دست و پا چلفتی عمل می‌کند که کورکورانه در دنیای عاشقانه گیر افتاده و هر آنچه را که اتفاق افتاده به راحتی میپذیرد، یک اغواگر ماهر مانند تیراندازی است که تیری را رها کرده و از شکار خود لذت خواهد برد. سوالی که پیش میاد اینه که آیا استفاده از تکنیک اغوای تاریک کاری اهریمنی و شیطانی است و غیر اخلاقی است یا خیر؟ تقریبا مانند همه مسائل دیگر قطعیتی در این باره وجود ندارد. اغوای روانشناسی تاریک ذاتاً خوب یا بد نیست. نحوه استفاده از آن تعیین می‌کند که تا چه حد می‌توان از نظر اخلاقی در این باره قضاوت کرد. به طور گسترده مردم از اغوای روانشناسی تاریک با یکی از 3 انگیزه اصلی استفاده می‌کنند. 1. برای کمک به افرادی که اغوا می‌کنند. 2. برای صدمه زدن به آنها. و 3. فقط برای کمک به برآورده شدن نیازهای خودشان. البته باور این قضیه که کسی به قصد کمک به شخص دیگر از تکنیک اغواگری در روانشناسی تاریک استفاده کند دشوار است. مطمئناً همه اغواگران خودخواه و سهل‌انگار هستند. غیر از این است؟ بله، اشتباه می‌کنید. یکی از مشهورترین ایده های دنیای اغوا این است که افراد را در وضعیتی بهتر از آنچه یافته اید رها کنید. افرادی که این دیدگاه را دارند احساس می‌کنند که نیازی نیست شخص در روند اغواگری متضرر شود و ضرر کند. هر دو طرف اغواگر و اغوا شونده می‌توانند از تجربه برد در فضایی که به هیچ کس ضرری نرسد لذت ببرند. نمونهش هم همون بحث فرض کنید ازدواج میشه. اگر یک طرف در واقع این بحث ازدواج از این روش استفاده کنه و یک ازدواج درست رو رقم بزنن، طرف اغوا شونده هم در واقع توی این قضیه برد کرده و یک زندگی و ازدواج سالم رو در آینده پیش خواهد برد. حالا بنابراین چگونه یک فرد میتواند با اطمینان کامل ادعا کند که مردم را در شرایطی بهتر از آنچه یافته ترک می‌کند؟ قبل از هر چیز باید بدانید که دروغ گفتن یا گمراه کردن هرگز جزو اهداف اصلی در یک اغوای اخلاقی نیست. یکی از رایج‌ترین نشانه‌های افراد غیر صادق پیش بردن اهداف با استفاده از وعده و در واقع وعده وعیدهایی است که هرگز عملی نخواهد شد. قول‌های الکی میدن. اغواگران ماهر قول‌هایی نمی‌دهند که نتوانند به آن عمل کنند، بلکه آنها به راحتی به شخصی که اغوا می‌کنند این اجازه را می‌دهند در لحظه گیر افتاده و از تجربیات خود در این دوران لذت کامل ببرند. افراد دیگری که وارد دنیای روانشناسی تاریک می‌شوند به ندرت انگیزه‌های نابی در پس اعمالشان مشاهده می‌شود. توجه آنها تنها به جهت تامین نیازها و خواسته‌های خودشان است. آنها با اشتیاق فراوان دیگران را گمراه کرده و به آنها صدمه زده و باعث آسیب‌های فراوان می‌شوند. نکته حیرت انگیز ماجرا آنجاست که چنین خودشیفتگی بی قید و شرطی به طرز عجیبی برای برخی از افراد جذابیت دارد، تا جایی که بارها و بارها به وسیله یک الگوی رفتاری خاص مورد سوء استفاده قرار گرفته و دچار آسیب می‌شوند. بله، توی جامعه بسیار داریم می‌بینیم افرادی که چندین بار توسط افراد مختلف به یک شکل آسیب بهشون رسیده و این چرخه رو هی دوباره تکرار میکنن، در واقع انگار که دارن جذبش میکنن. رفتار شخصی که از ترفندهای روانشناسی تاریک در جهت اغوای دیگران استفاده میکند به این ترتیب است که جز برآورده شدن خواسته‌های خود به هیچ چیز دیگری اهمیت نمیدهد و در نهایت برای دیگران مشکل ساز میشود. افرادی که با رویکردی نهیلیستی و بی‌توجهی به سرنوشت دیگران به دنیای اغواگری وارد می‌شوند، مشکلات بیشماری برای دیگران به وجود می‌آورند. در مورد نهیلیستی توی پاورقی توضیح بدم. کلمه انگلیسیش
نهیلیستیک اتیتیود هستش که در فلسفه به هیچ انگاری، به معنای انکار معنی و ارزش برای جهان هستی، پوچ انگاری، پوچگرایی، نیست انگاری هستش. در واقع این نوع اغواگران غالباً در وضعیتی قرار می‌گیرند که صاحب فرزندان ناخواسته‌ای می‌شوند که مجبورند هزینه‌های زیادی را صرف تامین مخارج آنها کنند. آنها همچنین ممکن است در خصوص دستاوردهای تحقیرآمیزی که با بی‌احتیاطی برای خود رقم زده‌اند دچار اعمال خشونت شوند. افرادی که در تلاش‌های اغواگرانه خود بسیار زیاده روی کرده‌اند گاهی ممکن است توسط عاشقان حسودی که به واسطه حضور آنها عشق خود را از دست دادند آسیب دیده و یا کشته شوند. تا به اینجا دو رویکرد عمده در خصوص تکنیک اغوا در روانشناسی تاریک مورد بررسی قرار گرفت. کسانی که هدف آنها کمک به دیگران است و کسانی که قصد آزار دیگران را دارند. اکنون رویکرد سوم را مورد بررسی قرار خواهیم داد. کسانی که فقط به دنبال کسب تجربه هستند. کسی که از روش اغوا در روانشناسی تاریک صرفاً به عنوان یک تکنیک جهت رسیدن به منافع خود استفاده می‌کند، احتمالاً روند اغواگری را فرآیندی جهت خودسازی تشخیص داده است. عمل کردن بر خلاف جوهر انسانی، تنها به دلیل قرار گرفتن در منطقه امن و آسایش و زیر پا گذاشتن مرزها، تنها به جهت کشف نقاط قوت و ضعف خود در شکل دهی یک رابطه، گاه افراد را مجبور به استفاده از روش‌های بیرحمانه‌ای می‌کند. چنین افرادی با ویژگی‌هایی که توضیح داده شد به همان اندازه که ممکن است از موفقیت در روابط خود لذت ببرند، به همان اندازه هم از کاوش و دستکاری در قوانین و قراردادهای اجتماعی لذت می‌برند. طی کردن این مسیر برای آنها همانند طی کردن مسیری است که یک شخص چاق یا اضافه وزن جهت رسیدن به وزن ایدئال در شرایط جسمی مناسب بر آن متمرکز می‌شود. برای آنها میزان تاثیرگذاری بر افرادی که قصد اغوای آنها را دارند به نسبت تأثیری که اغوای تاریک بر خودسازی آنها دارد از درجه اهمیت کمتری برخوردار است. در واقع منظورش اینه که اینها بیشتر دوست دارن این قضیه ها رو تجربه کنند، تجربه بشه براشون، روی خودسازیشون کار کنن و براشون هیچ اهمیتی نداره که توی این مسیر چه نتیجه‌ای رو میگیرن و چه آسیب‌هایی رو ممکنه به شخص مقابل برسونن. نقطه آغاز اغواگری. شما اکنون مفهوم اصلی اغوا در روانشناسی تاریک و دلایل انتخاب مردم برای استفاده از آن را می‌دانید. شما همچنین آگاه هستید که چنین افرادی می‌توانند خوب، بد یا بی‌تفاوت باشند. حالا که انگیزه و قصد اغواگران در روانشناسی تاریک روشن شد، شاید این سوال پیش بیاید که آنها با توسل به چه روش‌هایی اهداف خود را پیش می‌برند. اکثر اغواگران احتمالاً یک رویکرد هدایتگر دارند که زیربنای تلاش آنها و همچنین تکنیک‌های خاصی است که از این فلسفه سرچشمه می‌گیرد. در کاوش اساس این رویکردهای مختلف فلسفی با بسیاری از ایده‌های آشنا در روانشناسی تاریک مواجه خواهیم شد. اغوا غالباً حوزه‌ای را در بر می‌گیرد که در آن ایده‌های روانشناسی از نظریه‌های انتزاعی به مبانی عملی منتقل می‌شوند. یکی از رویکردهای اغوا در روانشناسی تاریک به کارگیری یک فرآیند کاملاً ساختار یافته و منسجم است. چنین اغواگرانی احساس می‌کنند که سلسله مراتب طی شده در فرآیند اغوا را در یک نمودار تقریباً دقیق با در نظر گرفتن سطح دقت و جزئیات ترسیم کردند. آنها روند اغوای روانشناسی را قابل پیش‌بینی و تکرار می‌دانند. یعنی یک سیستم رو روی چندین نفر میتونن پیاده کنن به یه شکل و جواب بگیرن. سیستم های آنها نه تنها به طور خاص برای خود آنها بلکه به طور کلی برای افرادی که قادر به درک و پیاده سازی صحیح آنها هستند کارساز است. فقط کافیه که این قضیه رو در واقع درست پیاده سازی کنن و روی اکثر قربانیانشون جواب میگیرن.
ویژگی بارز این اغواگران استفاده آنها از یک سری مراحل مختلف است. برخی سعی خواهند کرد هدف خود را از طریق طیف وسیعی از احساسات مانند علاقه و به دنبال آن جذابیت و به دنبال آن هیجان هدایت کنند. چنین اغواگرانی فرایند اغوای خود را مجموعه‌ای از ایست‌های بازرسی می‌دانند که باید از آنها عبور کنند تا به هدف نهایی برسند. خب این بحث در واقع جذابیت و هیجان خیلی در واقع زیاد استفاده میشه و در واقع این قربانیان خیلی زیاد به دنبال هیجان کشیده میشن و میتونن مورد سوء استفاده قرار بگیرن. یکی از نقاط قوت سیستم ساختاری اغوا این است که افرادی که از آن پیروی میکنند میتوانند احساس اطمینان داشته باشند که همیشه میدانند در مرحله بعدی چه اتفاقی خواهد افتاد و به این ترتیب لازم نیست نگران کارهای بعدی خود باشند، زیرا این فرایند به اندازه کارهای روزمره مانند رانندگی با ماشین یا مسواک زدن عادی خواهد شد. یک نقطه ضعف در این روش سفت و سخت این است که وقتی کسی آنطور که در نظر گرفته شده به موضوع پاسخ نمی‌دهد، می‌تواند در این فرآیند مشکل ایجاد کند. یعنی در واقع این سیستم رو روی همه افراد پیاده می‌کنن، همه قربانیانشون. ممکنه یکی از این قربانی‌ها اونجور که باید پاسخ نده. اون موقع اینا به مشکل می‌خورن در واقع. اغواگران ساختارگرا گاهی اوقات این واقعیت رو فراموش می‌کنند که مردم به جای سیستم عامل‌های رایانه قابل پیش‌بینی، افرادی مستقل و غیر قابل پیش‌بینی هستند. بله، هر شخصیتی فرق میکنه. ممکنه یک نفر جواب نده، پاسخ نده. رویکرد اغواگرانه‌ای که در تضاد کامل با رویکرد ساختارگرا قرار دارد، رویکرد طبیعی است. این روش شامل پرورش حالات عاطفی واقعی و درونی اغواگر و سپس بیان آزادانه آنها به شخصی است که می‌خواهند اغوا کنند. به عنوان مثال، شخصی که از این نوع اغوای بدون ساختار استفاده می‌کند، غالباً وقت خود را صرف درک احساسات و بینش عاطفی خود و بی‌نقص نشان دادن آن کرده، سپس آن را به شخص مورد نظر ابراز می‌کند. فلسفه اصلی این رویکرد این است تا زمانی که احساس خوبی نداشته باشم، نمی‌توانم احساس خوبی به دیگران منتقل کنم. NLP و هیپنوتیزم هم جزء زیرمجموعه اغوا در روانشناسی تاریک هستند. اغوا از مفاهیم اولیه‌ای است که ایده‌های اصلی این مفهوم را پایه‌ریزی می‌کند. برخلاف اغوای ساختار یافته یا نوع طبیعی‌تر اغواگری NLP، هیپنوتیزم شامل تحریک حالات عاطفی خاص و سپس اتصال این حالات به هیپنوتیزم در شخصی است که مورد هدف اغوا قرار گرفته است. به عنوان مثال، رویکرد NLP در اغوا ممکن است شامل اجازه دادن به فرد برای کشف احساسات مثبت شدید خود و سپس لنگر انداختن محرک این احساسات به شخصی باشد که آنها را اغوا کرده است، یعنی اغواگر. سپس اغواگر می‌تواند با استفاده از این لنگر و قرار دادن فرد در حالت هیپنوتیزم، با استفاده از ژست خاص یا بالا و پایین بردن تون صدا یک احساس لذت خاص را در قربانی ایجاد کند. اغوای به روش هیپنوتیزم یک روش بسیار دشوار برای استفاده مرتب است. یعنی به صورت مرتب مکرر نمیشه این را استفاده کرد. دلیل این مسئله از آن جهت است که تکنیک‌های عجیب و غریب NLP اگر به روش ناشیانه مورد استفاده قرار گیرند، به شدت توجه افراد را جلب کرده و آنها را در حالت دفاعی قرار می‌دهند. اغوای ساختارگرا حداقل طبیعی به نظر می‌رسد، در حالی که اغوا به روش هیپنوتیزم روی هر کسی جواب نمی‌دهد. با این حال برخی از افراد به آن به خوبی پاسخ می‌دهند و کسانی که این کار را انجام می‌دهند از نظر سازگاری با هیپنوتیزور مطابقت بیشتری دارند. برخی از اغواگران روانشناسی قادر هستند با دگرگونسازی الگوهای سنتی اغواگری و استفاده از نقش‌های جنسیتی تأثیرات شگرفی ایجاد کنند. به عنوان مثال، دیدگاه معمول در مورد اغواگری در طول تاریخ به این صورت است که در یک رابطه منجر به اغوا، مرد کسی است که نقش تهاجمی دارد و زن نقش منفعل‌تری را بازی می‌کند. معکوس کردن این امر می‌تواند منجر به نتایج قدرتمندی شود. برخی از مردان دریافتند که
این توانایی را دارند که نقش طعمه را ایفا کنند. این وارونگی هنجار مورد انتظار می تواند منجر به تغییر تازه‌ای در روال عادی آشنایی شود. زنان همچنین می توانند از دگرگونسازی الگوهای سنتی جهت رسیدن به یک اغواگری قدرتمند استفاده کنند. برخی از مردان مغلوب زنان پرخاشگر و با اعتماد به نفس بالا می شوند و در گزارش‌هایی که از موارد این چنینی به دست آمده چنین بیان شده که زنان در این نوع رابطه‌ها چنان احساس قدرتمندی و کنشگری می‌کنند که منجر به عشقی می‌شود که تا به حال تجربه نکردند. پس به این نتیجه می‌رسیم زنان خیلی با قدرت بیشتری میتونن از این روش استفاده کنن و نتیجه‌ای هم که میگیرن در واقع دوپامین و عشقیه که بهشون برمیگرده و میتونن این قضیه رو کلاً کنترل کنن. حالا بریم سراغ تکنیک‌های اغوا. شما اکنون با تفاوت‌های پشت پرده تکنیک‌های روانشناسی اغواگری و انگیزه‌های استفاده از آنها آشنا شدید. به نظر شما مردم چگونه از این ایده‌ها و نظریه‌ها استفاده می‌کنند؟ رویکرد غیر مستقیم یک تکنیک کلیدی در دنیای پیچیده اغواگری است. یکی از اشتباهاتی که بسیاری از مردم در دنیای همسریابی به شیوه سنتی مرتکب می‌شوند این است که گاهی برای به اصطلاح شکستن یخ طرف مقابل از مطالب بی‌مزه و نچسبی استفاده می‌کنند. به عنوان مثال چه چشمای قشنگی داری؟ بله، چه چشمای قشنگی داری رو زنان در واقع روزانه از 100 نفر شاید دارن میشنون. خیلی خوشگلی، آهنگ خوبیه مگه نه؟ همه اینها نمونه‌هایی از کلیشه‌ای ترین عباراتی است که برای شکستن یخ طرف مقابل استفاده می‌شود. چرا اینها اینقدر بد عمل می‌کنند؟ چون زنان احتمالاً قبلا بارها آن را شنیدند و با شنیدن این عبارت به یک باره تمام احساسات آنها فروکش می‌کنند. هنگامی که یک اغواگر از چنین کلیشه‌های افتضاحی استفاده می‌کند، این امر نشان می‌دهد که او فردی بی‌مزه و نچسب است. یک شروع غیر مستقیم و متفاوت در مقایسه با نمونه‌های کلیشه‌ای حال و هوای جدیدی ایجاد می‌کند. یک شروع غیر مستقیم برای شکستن یخ طرف مقابل می‌تواند یک جمله شوخ طبعانه صرفاً به جهت تعامل اجتماعی باشد. این مسئله می‌تواند در قالب یک سوال جذاب مطرح شود. مثلا اغواگری که از روش غیر مستقیم استفاده می‌کند ممکن است بپرسد میتونی این مشکل من و رفیقامو که اونجا نشستن حل کنی؟ به نظرت مردا بیشتر دروغ میگن یا زنا؟ چنین شروعی برای یک مکالمه توجه طرف مقابل رو جلب کرده و نشان میدهد که طرف مقابل فرد خوش‌مشرب و جذابی است که هدف خاصی رو دنبال نمی‌کند. عبارات آغازگر غیر مستقیم همچنین این مزیت را دارند که احتمال رد شدن آنها بسیار کم است. شخصی که از عبارات غیر مستقیم برای ایجاد تعامل استفاده می کند به هیچ وجه خود را شخصی که قصد اغوای او را دارد پیشنهاد نمی کند. بنابراین رد کردن چیزی یا شخصی که پیشنهاد نشده غیر ممکن است. محبوبیت اجتماعی یکی دیگر از تکنیک‌های مهم در دنیای اغوا به روش روانشناسی تاریک است. افرادی که محبوب هستند نسبت به افراد دیگر جذابتر به نظر می‌رسند. چرا؟ چون چنین استنباط می‌شود که اگر شخصی به طور گسترده مورد پسند واقع شود، چیز دوست داشتنی در مورد او وجود دارد. بدترین کابوس هر کسی فریب خوردن از یک انسان مرموز و منزوی است که هیچ دوست و رفیقی ندارد. چنین افرادی به نظر می‌رسد که بهتر است تنها و محتاج باقی بمانند. بنابراین چگونه میتوان از مزیت محبوبیت اجتماعی در زمینه اغوای روانشناسی استفاده کرد؟ اینجا موردی است که نشان میدهد عمل کردن کارسازتر از صحبت کردن است. بسیاری از مردم این اشتباه را مرتکب میشوند که در واقع در مورد محبوبیت یا موفقیت خود به روشی صحبت میکنند که احساسی ناخوشایند و غیر طبیعی مانند لاف زدن در مخاطب ایجاد میکند. به جای لاف زدن بهتر است به راحتی دور یک میز در یک باشگاه یا بار کنار گروهی از افراد جالب دیده شوید. این ارزش اجتماعی شما را بدون هیچ تلاش غیر طبیعی به دیگران منتقل می‌کند.
گمراه کردن طرف مقابل ترفند دیگری از تکنیک محبوبیت اجتماعی است. بیایید یک اغواگر را در محیط مهمانی یا باشگاه تصور کنید. آنها شخصی را می‌بینند که می‌خواهد سر صحبت را با او باز کند. اما به جای اینکه مستقیماً به شخصی که می‌خواهند اغوا کنند نزدیک شوند، ابتدا به شخص دیگری نزدیک می‌شوند. با او گفتگو کرده و سپس به سمت هدف اصلی خود حرکت کرده و بعد شروع به تعامل با او می‌کنند. چنین حرکتی تصور اینکه فرد مورد نظر تنهاست را از بین برده و می‌تواند کمی حسادت ایجاد کند. چالش برانگیز بودن از آن جهت یک تکنیک روانشناسی تاریکی است که بسیار دور از ذهن و خارج از ادراک افراد معمولی است. اکثر مردم اشتباه بیش از حد مشتاق، علاقه‌مند و در دسترس بودن را مرتکب می‌شوند. به عنوان مثال، البته دوستانی که از روش ماکیاولیست استفاده می‌کنند کاملا روی اینها تسلط دارند و این اشتباه را نمی‌کنند. این رو داخل پرانتز اضافه کنیم. به عنوان مثال می‌توان به فردی اشاره کرد که با آرامش منتظر توجه از سمت شخصی می‌شود که او را کاملا نادیده می‌گیرد، یا زنی که خیانت و به نوعی بی‌احترامی همسرش را تحمل می‌کند. عکس این قضیه که نمایشگر استانداردهای پایین شخصی است، اجرای نمایش چالش برانگیز بودن است. این مسئله می‌تواند به شکل‌های مختلفی نشان داده شود. یک تکنیک که از اصل چالش برانگیز استفاده می‌کند این است که در صورت لزوم از هدف مورد نظر دور شوید. به عنوان مثال، اگر هدف گستاخ یا لوس باشد، اغواگر می‌تواند الکی بگوید که دیگر چیزی بین ما نمانده و او را ترک کند. اغلب اوقات هدف با این رفتار پیش‌بینی نشده تحریک می‌شود و از تعامل با شخصی که دارای استانداردها و اعتماد به نفس بالاست لذت می‌برد. روش دیگر چالش برانگیز بودن استفاده از ترفندهای بازیگوشانه و دقیق انتخاب شده در طول تعامل است. اکثر مردم هنگام اغوای یک شخص بیش از حد مثبت اندیش هستند. آنها بیش از حد تعارف می‌کنند. به تمام شوخی‌هایی که می‌شنوند می‌خندند و به طور کلی همه کارهای خود را بر اساس این تفکر محدود کننده قرار می‌دهند که به هر قیمتی خوب باش. با یک ترفند شیطنت آمیز، اغواگر یک فراز و نشیب احساسی جالب برای شخصی که می‌خواهد اغوا کند ایجاد می‌کند. یکی از اصلی ترین انگیزه‌های پنهان در تجربه‌های انسانی جستجوی چیزهای جدید و مهیج است. این امر به ویژه در دنیای روابط که اکثر مردم در آن به دنبال چیزهای سرگرم کننده و هیجان انگیز هستند صادق است. دلیلی که روش‌های کلیشه‌ای و پروفایل‌های همسریابی در جهان یک روش منسوخ شده محسوب می‌شوند از آن جهت است که این روش‌ها بسیار خسته کننده هستند و در واقع کارایی چندانی ندارند. تنها راه علاج بیماری یک نواختی آموختن روش خوب ظاهر شدن است. مفهوم خوب ظاهر شدن می‌تواند با در نظر گرفتن آنچه دیگران به اشتباه انجام می‌دهند عملی شود. پس از روشن شدن این موضوع، اغواگر باید در نظر بگیرد که دیگران چه خطاهایی انجام می‌دهند که فرد مورد نظر متوجه آن می‌شود. پس از فهمیدن این مسئله، اغواگر می‌تواند قطعات را کنار هم بگذارد تا به این سوال پاسخ دهد که چگونه می‌توانم کارهای متفاوت انجام دهم که باعث ایجاد واکنش مثبت در دیگران شود. یکی از رایج‌ترین روش‌های خوب ظاهر شدن پوشیدن لباس بهتر و جالبتر از سایر افراد حاضر در محل است. به عنوان مثال، اگر لباس افراد حاضر در محل بسیار معمولی باشد، کمی رسمی‌تر ظاهر شدن می‌تواند یک مزیت بزرگ باشد. البته این بدان معنا نیست که در ورزشگاه با کت شلوار ظاهر شوید، اما کمی تلاش در جهت بهتر بودن می‌تواند بسیار قدرتمند عمل کند. نشان دادن یک شخصیت پیشرو یکی دیگر از تکنیک‌های مفید در دنیای اغواگری است. بیشتر مردم از هدایت شدن خوشحال می‌شوند. بلا تکلیفی یکی از کم جاذبه ترین خصوصیات در انسان است. راه‌های نشان دادن قاطعیت و توانایی هدایتگر بودن می‌تواند
با حرکت فیزیکی در اطراف یک مکان، پیشنهاد تغییرات در مکان مورد نظر و عدم ترس از مخالفت با چیزی که گفته می شود صورت پذیرد. بسیاری از افراد، به ویژه مردان، به اشتباه مغایر این اصل رفتار می کنند و به جای اینکه مانند یک گرگ یله قوی و مستقل که دقیقاً می داند چه چیزی از زندگی می خواهد عمل کنند، شبیه برگی می شوند که سرنوشت خود را به دست بادی قدرتمند سپرده که آنها را به هر جهتی که می خواهد هدایت می کند. یک راه طبیعی جهت گسترش شناخت توانایی‌های راهبری، دانستن نحوه نزدیک شدن به دیگران است. مدتی را به گفتگو با زنان زندگی خود اختصاص دهید و آنها احتمالاً داستان‌های بسیاری از مردانی برای شما نقل می‌کنند که در زمانی که باید با اعتماد به نفس کامل و جسارت رفتار می‌کردند، با بلا تکلیفی و دست کردن همه چیز را خراب کردند. تردید از طرف زن نیز برای یک مرد بسیار دلسرد کننده است. به این موضوع فکر کنید. چه کسی می‌خواهد با شخصی در ارتباط باشد که حتی نمی‌داند چه می‌خواهد؟ قاطعیت و توانایی اقدام از مؤلفه‌های اصلی در اطمینان از پیشبرد اهداف در اغوای تاریک است. برخی از اغواگران می‌توانند صفات رایج در روانشناسی تاریک مانند ویژگی‌های افراد جامعه ستیز را برای دستیابی به اهداف خود به کار گیرند. یکی از ویژگی‌های برجسته افراد جامعه ستیز نداشتن احساس ترس در هنگام تعامل با افراد دیگر است. اگر زنان و مردان از ترس و به ویژه ترس از طرد شدن از طرف شخصی که به او علاقه‌مند هستند فلج می‌شوند. تکنیک خاصی وجود دارد که می‌توان جهت غلبه بر احساس ترس از افراد جامعه ستیز آموخت. اینکه هیچ چیزی نمی‌تواند در آنها ترس ایجاد کند. بنابراین چگونه یک شخص می‌تواند به طور دقیق بر ترس از طرد شدن غلبه کند؟ جواب خیلی ساده است. با کسب تجربه مکرر طرد شدن و درک این مسئله که این قضیه در واقع چندان هم بد نیست. با گذشت زمان اغواگران روانشناسی تاریک می‌فهمند که بهتر است همیشه فردی باشی که تلاش می‌کند و شکست می‌خورد تا اینکه فردی باشی که اعتماد به نفس لازم برای تلاش را ندارد. دستاورد این اقدام از آن جهت است که در طول این تکرارها اغواگر حالات عصبی و تردید خود را از دست می‌دهد. افرادی که این حساسیت زدایی را برای استفاده از تکنیک طرد شدن به کار می‌بندند، به این شناخت می‌رسند که هرچه ترس آنها از طرد شدن کمتر باشد، در واقع احتمال وقوع آن کمتر می‌شود. اعتماد به نفس و آرامش در هنگام تعامل با افراد جدید یکی از دستاوردهای جانبی این روش است. هرچه شخص در ابتدا بیشتر طرد شود، ترس از طرد شدن در آینده در او کاهش خواهد یافت. این مسئله در طولانی مدت منجر به موفقیت بیشتر و کمتر شدن احتمال طرد شدن خواهد شد. امتحان کنید و ببینید. موفق باشید.